یک زن گمنام توی سال 1951 از دنیا رفت، اما سلولهای بدنش هنوز زندن. نه یک روز، نه یک ماه، 70 ساله که توی آزمایشگاه‌های سراسر دنیا دارن تکثیر میشن و شما شاید حتی بدون این که بدونید جونتون رو مدیون اون زن باشید. اسمش چی بود؟ هنریتا لکس. سلام، من سومیزم. اینجا کانال منه، جایی که قصه های آدم هایی رو میگم که دنیا رو عوض کردن ولی اسمشون یه جوری گم شده. سال 1951 یک زن سیاه‌پوست با درد شدید در شکمش وارد یکی از معدود بیمارستان‌هایی میشه که حاضر بودن بیماران سیاه‌پوست رو پذیرش کنن. هیچ کس آن زمان نمیدونست، اما بدن اون زن قرار پزشکی رو برای همیشه تغییر بده و نه فقط پزشکی، بلکه یک سوال بزرگ رو پیش بیاره. تا کجا میتونیم پیش بریم وقتی علم جلو میره اما اخلاق عقب میمونه؟ هنریتا در سال 1920 به دنیا آمد. توی ویرجینیای آمریکا وسط تبعیض نژادی، فقر و زندگی سخت. پدر مادرش رو زود از دست داد. در کودکی کارش شده بود پنبه‌چینی توی مزارع جنوب. وقتی بزرگ شد با پسر داییش ازدواج کرد و 5 تا بچه آورد. زندگی ساده ای داشت، ولی هنریتا همیشه میخندید. بچه هایش را بغل میکرد و آرزوهای کوچکی برای آیندهشون داشت. تا یک روز یک درد عجیبی شروع شد توی شکمش، دردی که هیچ قرصی آرومش نمیکرد. هنریتا رفت بیمارستان جانز هاپکینز، یکی از معدود بیمارستان‌هایی که حاضر بودن سیاه‌پوست‌ها رو پذیرش کنن. پزشک‌ها گفتن سرطان دهانه رحم پیشرفته و بدون این که بهش بگن، بدون هیچ رضایتی، در حین درمان یه تیکه از تومور هنریتا رو برداشتن و فرستادن برای تحقیق. هنریتا هیچ وقت نفهمید چه اتفاقی افتاده. توی آزمایشگاه یک دانشمند به اسم دکتر گی متوجه یک چیز عجیب شد. سلولهای هنریتا نمی مردند. برخلاف همه سلولهایی که توی لابراتوارها بعد چند روز از بین می رفتند، سلولهای هنریتا مدام بیوقفه بدون مرگ تقسیم می شدند. اسمشو گذاشتند هیلا، اولین سلول جاودانه تاریخ بشر. سلولهای هیلا به سراسر دنیا فرستاده شدند. باهاشون واکسن فلج اطفال ساخته شد. درمانهای سرطان و ایدز توسعه پیدا کرد. تحقیقات ژنتیکی، داروسازی، حتی اثرات گرانش بر سلولهای بدن همه با هیلا انجام شد. این سلولها حتی به فضا هم رفتند. ولی همه داشتند از چیزی استفاده می کردند که از یک زن بدون رضایتش گرفته شده بود. هنریتا خیلی زود از دنیا رفت توی سن 31 سالگی، بدون اینکه بدون سلولهاش زندن و دنیا رو تغییر دادن. سالها گذشت تا اینکه دانشمندا شروع کردند از اسم رمز هیلا پرده برداشتن. خانواده هنریتا فهمیدن مادرشون بدون اجازه منبع عظیم درآمد و علم شده. هیچ کس $1 هم بهشون نداده بود. نه حق امضا داشتند، نه اطلاع، نه حتی یک تشکر. دختر هنریتا دبرا لکس خودش رو وقف کرد تا حقیقت رو زنده نگه داره. از دانشمندها، رسانه‌ها، حتی دولت پرسید. مادرم واسه نجات دنیا مرد، ولی دنیا حتی اسمش رو نگفت. یک روز ایستاد وسط آزمایشگاه روبروی ظرف سلولهای هیلا و گفت توی این ظرف هنوز بخشی از مامانمه، هنوز داره کمک میکنه، ولی کی به درد ما رسید؟
بعد از سالها مبارزه داستان هنریتا جهانی شد. کتاب نوشته شد، مستند ساخته شد، دانشگاه‌ها شروع کردند به گفتن اسمش. حتی کاخ سفید از خانوادش تقدیر کرد، ولی هنوز سلولهاش در حال استفاده‌اند و سؤال قدیمی هنوز سر جاشه. علم بدون رضایت تا کجا اخلاقیه؟ هنریتا لکس زنی بود که شاید خودش نمیدونست داره دنیا رو نجات میده، اما اسمش حالا توی تاریخ علم با یک ستاره پررنگ حک شده. اگه امروز واکسنی وجود داره، اگه هزاران بیمار درمان شدن، اگر ما از بدن انسان بیشتر میدونیم، شاید مدیون زنی باشیم که هیچ وقت فرصت نکرد صدای خودش را بلند کنه. یادمون بمونه پشت هر کشف علمی یک انسان هست و انسان فقط یک سلول نیست. اگر روایت زندگی هنریتا لکس برایتان الهام بخش بوده، لطفاً با لایک و دنبال کردن کانال سومیز از ما حمایت کنید. با همراهی شما صدای این داستان‌های ماندگار رساتر می شود و چراغ آگاهی روشن‌تر خواهد ماند.